چی شد دخترم؟ چی میشد خاله جون؟ خریدین رو پیش کردم و تمام. اگر مبادا لازم شده ماند انا این دارو رو استفاده کنید. روز بخیر خواهرم. من صاحب این خانه میشوم. شوهرت پولی اجاره رو باید میداد. برای گرفتن پول آمده. سلام، و تو سمیتی گرم خریدم و درو کمی خوردم. ما هم آدمانی با عقلیم جناب محمد امیر. یعنی این کار اونقدر خوب نیست. اوه بیچاره میوگی، این چی بلا بود که به سر تو آمد؟ بسیار وزنی. این خیلی چیزها به آسانی نمیگذرد. اینجا 400 است. ما با شوهرت 600 مصلحت کرده بودیم. اینجا پول خیلی کم است. حیات برای تو فقط تمسخر و مسخره است افسون. تو غیر از خودت دیگر به کسی اهمیت نمیدی. زندگی تلخ قسمت نوبتیش پگاه ساعتی 20 در کانال یوتیوب نورانگیز فیلم.